این اولین ویدیویی هستش که من داخل چنلم قراره آپلود کنم. امیدوارم با تمام کاستیایی که داره خوشتون بیاد. این ویدیو راجع به زندگی یه دختری به اسم اسکایلر نیز هست که ما قراره این پرونده رو کاور کنیم. پس بریم برای شروع. سال 2012 شهر کوچکی به اسم استار سیتی در ایالت ویرجینیای غربی آمریکا شهری بود که تقریباً همه همدیگر رو میشناختن. مردم معمولاً درها رو قفل نمی‌کردند و خبرهای بد خیلی به ندرت به گوش می‌رسید. در همین شهر دختری 16 ساله به اسم اسکایلر نیز زندگی می‌کرد. اسکایلر تنها فرزند خانواده بود و رابطه فوق‌العاده نزدیکی با پدر و مادرش یعنی دیوید و مری نیز داشت. خانواده‌شون رو دختری مهربون و شوخ‌طبع و مسئولیت پذیر توصیف می‌کردن. اسکایلر دانش آموز بود و علاوه بر درس در یک رستوران محلی هم به صورت پاره وقت کار می‌کرد. اون مثل خیلی از تینیجرهای همسن خودش بیشتر وقتش رو با دو دوست صمیمیش می‌گذروند، یعنی شیلا ادی یا ادی و ریچل شواف. اگر اون روزها صفحه فیسبوک این سه دختر رو میدیدیم احتمالاً فکر میکردیم دوستیشون هیچ وقت تموم نمیشه. تقریباً همه دوستی ها اولاش این شکلیه و هر هفته عکسای جدیدی هم از خودشون منتشر میکردن، هر کاری که دختره همسن و سال اونها انجام میدادن، مثل عکسای تولد، خرید، مدرسه و هر چیزی که فکرشو کنید. حتی زیر عکساشون می نوشتن best friend forever. خانواده ها هم با هم آشنا بودن و هیچ کس نسبت به اون دوستی که داشتن، اون دوستی 3 نفرشون احساس نگرانی نمی کرد. اما چیزی که هیچ کس نمیدونست این بود که پشت این عکسای شاد رابطه‌ای در حال تغییره. در ظاهر همه چیز عادی به نظر می رسید، اما کم کم اختلافای کوچیکی بین اونها به وجود می اومد. اختلافایی که ابتدا اونقدر بی اهمیت بود که هیچ کس تصور نمی کرد روزی به یک فاجعه ختم بشه. بعضی وقتا اسکایلر از رفتار شیلا ناراحت می شد. گاهی هم ریچل احساس می کرد که دیگه مثل قبل به اون توجه نمی کنن. این اختلافا هنوز اونقدر جدی نبود که دوستیشون رو از بین ببره، اما آروم آروم فاصله‌ای بینشون رو عمیق‌تر می‌کرد. بعد از مدتی اطرافیان متوجه شدن که اسکایلر دیگه مثل قبل شاد نیست. اسکایلر اینجا هنوز با شیلا و ریچل رفت و آمد می‌کرد. اما بعضی از دوستاشون متوجه این رفتاراشون شده بودن. گاهی با هم قهر می‌کردن، گاهی آشتی می‌کردن و دوباره این اختلافا پیش اومد. و مثل خیلی از دوستی‌های دوران تینیجری احساساتشون مدام تغییر می‌کرد، اما هیچ کس فکر نمی‌کرد که این اختلافا از یک دعوای ساده فراتر بره. اسکایلر گاهی در شبکه‌های مجازی جملات مبهمی منتشر می‌کرد، جملاتی که نشون می‌داد از بعضی اتفاقات ناراحته، اما هرگز مستقیما توضیح نمی‌داد چه اتفاقاتی داره میفته. در همین زمان شیلا و ریچل بیشتر وقتش رو با هم میگذروندن که این روابط بسیار بسیار برای ما نسل زدیا، حالا نمیدونم به نسل ربطی داره یا نداره، ولی خب خیلی برامون آشنا اینجور روابط، مخصوصا اینکه رابطه دوستانه 3 نفره باشه. کم کم رابطه بین شیلا و ریچل نزدیک و نزدیکتر می شد و اسکایلر احساس می کرد که از جمع 3 نفره اونا کنار گذاشته شده. همونطور که اول پرونده گفتم، اسکایلر در کنار درس توی رستوران محلی هم به صورت پاره وقت کار می کرده. یه شب تابستون وقتی که از شیفت برمیگرده خونه شامشو میخوره و یکم هم با خانواده‌اش صحبت میکنه. خیلی عادی. بیخبر از اینکه اون شب آخرین شبیه که دخترشون رو تو خونه میبینه. حدود ساعت 12:30 بامداد تلفن اسکایلر پیامی دریافت میکنه. پیام از طرف دوستاش بوده. اونا ازش خواسته بودن که چند دقیقه بیاد بیرون تا با هم دور بزنن. این اتفاق قبلا هم افتاده بود. برای همین اسکایلر بهشون شک نمیکنه. اسکایلر آروم پنجره اتاقش رو باز میکنه و از خونه میره بیرون و سوار ماشین دوستاش میشه. دوربین امنیتی خونه آخرین تصویر ثبت شده از اسکایلر رو ضبط میکنه. این تصویر قراره بعداً به یکی از مهمترین مدارک این پرونده تبدیل بشه. اون شب پدر و مادر خواب بودن. پدر و مادر اسکایلر خواب بودن. عادی بود. اونا نمیدونستن دخترشون دیگه به خونه بر نمیگرده. صبح روز بعد وقتی مادر اسکایلر وارد اتاقش میشه، اسکایلر رو نمیبینه. ابتدا تصور میکنه شاید زودتر رفته سر کار یا پیش دوستاشه. اما هرچه ساعت‌ها میگذرن خبری از اسکایلر نمیشه که نمیشه.
مادر اسکایلر بارها با تلفن همراه اسکایلر تماس میگیره اما پاسخی از سمت اون دریافت نمیکنه. همچنین با خانواده دوستای اسکایلر هم تماس میگیره اما هیچ کس نمیدونسته که اون کجاست. در نهایت موضوع به پلیس گزارش میدن. اگه پرونده های دیگر رو خونده باشید در کانال های دیگه میدونید که این مامورای کلن توی کشورهای مختلف اینجوریه که دختر شما فرار کرده یا پسر شما فرار کرده. اما خانواده اسکایلر این موضوع میدونستن که دخترشون اهل فرار کردن نبوده و قبول نمیکنن. چرا؟ چون وسایل مهم اسکایلر مثل کیف پولش، لباساش، وسایل شخصیش همشون تو خونه بوده. حتی برای شیفت کاری روز بعدش هم برنامه داشته و هیچ نشونی از فرار در اون دیده نمیشده. پلیس شروع به بررسی دوربینای مداربسته میکنه که همون تصویر مهمه که بهتون گفتم اونو میبینه. در نیمه شب اسکایلر از پنجره اتاقش اومده بیرون و سوار یه ماشینی شده، اما متاسفانه سرنشینای اون ماشینه واضح نبودن. حالا پلیس باید میفهمید که اون ماشین برای کیه. اولین کسایی که مورد سوال قرار گرفتن نزدیکترین دوستای اسکایلر بودن، یعنی شیلا و ریچل، که کاملا نرمال رفتار میکردن و اینجوری بودن که ما از گم شدن اسکایلر خیلی ناراحتیم و شوکه شدیم و نمیدونیم اسکایلر کجاست. 2 بار که نمیدونید. واقعا میدونید که اینا نمیدونستن؟ قد بدم میاد از این آدمای فیک که دور هممون هم هستن. حالا ما یه تایمای اینا رو حذف میکنیم ولی باز دوباره آدمای فیک میاد. نمیدونم اینا کی قراره تموم بشن. خلاصه که اینا رفتارشون کاملا نرمال بوده و کسی بهشون شک نمیکنه. اما در روزهای بعد چند تا اتفاق کوچیک توجه کارگاه‌ها رو جلب میکنه. وقتی پلیس تلفن‌های همراه و پیامک‌های این 3 نفر رو چک میکنه میفهمن که یک کاسه زیر نیم کاسه است. اینا فهمیده بودن که چند روز قبل از مفقود شدن اسکایلر رابطه این 3 نفر شیر تو شیر بوده و خلاصه که همکلاسی اسکایلر هم اینو میدونستن و خب به کاراگاه گفته بودن. و اینکه این اختلافایی که بین این 3 تا بود توی نگاه اول عادی به نظر می رسید اما برای کاراگاه ها ارزش بررسی داشت. با این حال هنوز هیچ مدرکی وجود نداشت که نشون بده جرمی اتفاق افتاده. روزها تبدیل به هفته و هفته ها تبدیل به ماه می شد. اسکایلر همچنان مفقوده تا اینکه حدود 6 ماه بعد یه اتفاق غیر منتظره می افته. یکی از اون 2 نفر آدم تاکسیک و فیک دیگه نمیتونستن اون فشار روانی ماجرا رو تحمل کنن که واقعا هم خیلی طول نکشید. 6 ماه تحمل کردی که نگی؟ اوکی. یکی از این 2 نفر میره و به پلیس میگه که میخوام حقیقت رو بهتون بگم. این جمله همه چیز تغییر داد. برای اولین بار پلیس فهمید که اسکایلر نه فرار کرده و نه توسط فرد غریبه دزدیده شده. حقیقت بسیار نزدیکتر و تکان دهنده تر از چیزی بود که همه تصور میکردن. کاراگاه ابتدا باور نمیکرد. بعد از ماه‌ها بنبست حالا یکی از نزدیکترین دوستان اسکایلر اومده باشه و اعتراف کرده باشه. اون توضیح میده که ماجرا از مدت‌ها قبل شروع شده بود. به گفته این آدمی که رفته اعتراف کرده که بعداً بهتون میگم کی بوده، به کمک یکی از دوستاشون این کار رو انجام میدن. طبق اعتراف اونا از قبل برنامه ریزی کرده بودن که اسکایلر رو نیمه شب از خونه بیرون بیارن. یعنی چه برنامه شومی. برای همین اون شب به اون پیام میدن و گفتن که فقط میخوان با هم کمی دور بزنن. اسکایلر هم خب هیچ شکی نمیکنه. اون به 2 نفر اعتماد میکنه و میره بیرون. بعد از اعتراف فرد بازداشت میشه و ماموران به مناطق جنگلی در ایالت پنسیلوانیا میرن. جایی که قرار بقایای اسکایلر رو پیدا کنن و خانواده‌اش بعد از ماه‌ها انتظار با جسد دخترشون روبرو بشن. اما هنوز یه سوالی باقی مونده. چرا این کار کردید؟ دوست صمیمیتون بوده. خب میتونستید از هم فاصله بگیرید. چرا کشتین اون بدبختو؟ وقتی پلیس از هر 2 تا دختر درباره انگیزشون میپرسه، پاسخها برای همه شوکه کننده است. هیچ اختلاف مالی یا انتقام خانوادگی یا دشمنی نبوده.
اونا گفتن مدتی بود که نمیخواستن با اسکایلر دوست باشن و نسبت به اون احساس تنش و ناراحتی میکردن. این توضیح با وجود اینکه در پرونده ثبت شد برای بسیاری از مردم و حتی خانواده اسکایلر قانع کننده نبود. در نهایت هر دوتاشون مسئولیت غلطی که کردن رو به عهده میگیرن. کاراگاه‌ها الان میدونستن که چه اتفاقی افتاده، اما باید با جزئیات کامل اینا رو ثبت میکردن. اونا دوباره تلفن‌های همراه و پیامک‌هاشون چک میکنن. هرچی بیشتر جلو میرن تصویری واضح‌تر از اون اتفاقات برشون نمایش داده میشه. کمی بعد دوست دوم هم بازداشت میشه. خبر خیلی سریع کل آمریکا میپیچه. مردم نمیتونستن باور کنن که 2 نوجوان اومدن و دوستشون رو کشتن. برای خانواده اسکایلر این بخش از ماجرا دردناکتر بود که میدونستن که اونها نزدیکترین دوست دخترشون هستن و اعتماد کامل بهشون داشتن. پدر اسکایلر بعدها میگه که سخت‌ترین قسمت پرونده این نبود که دخترشون رو از دست دادن، بلکه این بود که فهمیدن کسایی که وانمود میکردن همیشه کنارشونن این کارو با دخترشون کردن. و در آخر سرتون رو درد نمیارم، ریچل شراف اولین کسی بود که مسئولیت نقش خودش رو پذیرفت و با پلیس همکاری کرد. اون محل پیدا شدن پیکر اسکایلر رو نشون داد و در دادگاه به قتل درجه 2 اعتراف کرد. در نهایت دادگاه اون رو به 30 سال حبس محکوم میکنه و طبق حکم پس از گذروندن حداقل 10 سال میتونه درخواست آزادی مشروط بده. شاید بپرسید اون دومیه چی شد؟ دوست دیگه اسکایلر که بهتر بگیم دشمن دومی اسکایلر نیز بعداً اتهام قتل درجه 1 رو پذیرفت و به حبس ابد محکوم شد. خیلی ظلم بزرگیه که تو فقط یک بار زندگی میکنی و این یک بارم اینجوری به قتل برسی. واقعا امیدوارم هیچ کس همچین موضوعی و همچین پرونده‌ای رو تجربه نکنه و اینکه بازم معذرت میخوام بابت کم و کاستیایی که داشتیم ویدیو، چون اولین ویدیوم بود و خب هیچ تجربه‌ای نداشتم و امیدوارم که بعدها با حمایت شما بتونم بهتر باشم. خیلی ممنونم از شما. خدا نگهدار.